سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه یک کباب تابه دورنگ رو ببینیم. این کباب دورنگ خیلی خوشمزه و خوشبوه و درست کردنش هم خیلی راحته. مواد لازم: گوشت چرخ کرده مرغ 400 گرم که من از مخلوط سینه و ران استفاده کردم تا کباب نرم و لطیف تر شه. شما اگه دوست داشتی میتونید از دنبه هم استفاده کنید. گوشت چرخ کرده 400 گرم که میتونین هم از گوشت گوسفندی و هم از مخلوط گوشت گوسفندی و گوساله استفاده کنید. زعفران غلیظ دم کرده، یه پیاز درشت برای گوشت چرخ کرده و یه پیاز درشت هم نیاز داریم برای گوشت مرغ چرخ کرده که چون من پیاز درشت نداشتم از 2 تا پیاز کوچیک قرار استفاده کنم. 40 گرم کره به دمای محیط رسیده برای گوشت مرغ تا بافت نرمتر و لطیفتری داشته باشه. میتونیم به جای کره از روغن زیتون هم استفاده کنیم. یه قاشق چایخوری پودر پاپریکا برای گوشت مرغ، نمک به میزان لازم، پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری برای مرغ و نصف قاشق چایخوری برای گوشت و یک قاشق آرد برای اضافه کردن به گوشت تا حین پخت جمع نشه. مقدار آرد چون کمه تاثیر روی طعم کباب نمیذاره. همچنین میتونیم به جای آرد از پودر سوخاری هم استفاده کنیم. برای درست کردن این کباب خوشمزه میتونید از زردچوبه هم استفاده کنید. اما من ترجیح میدم که استفاده نکنم. حالا شما اگه دوست داشتید میتونید کمی زردچوبه هم اضافه کنید. خب برای شروع اول بریم که گوشت چرخ کرده مرغ و طعمدار آمادش کنیم. 2 تا پیاز کوچیک یا 1 پیاز درشت رنده میکنم. خب این از پیاز رنده شده، فعلا میذارمش کنار. حالا مرغ چرخ کرده رو میریزم داخل یک کاسه. بهش زعفران اضافه میکنم. کمی ورز میدم مرغ تا زعفران به خورد مرغ بره و طعم و عطر و رنگ زعفران رو بگیره. من زعفران رو قبل اضافه کردن بقیه مواد با مرغ ورز دادم تا خوب به خورد مرغ بره. لازم نیست که زیاد ورزش بدیم، فقط در حدی که مخلوط شه کافیه. خب حالا پیاز رنده شده رو اضافه میکنم. آب پیازم لازم نیست که ازش جدا کنین چون تو این روش پخت آب پیاز مشکلی ایجاد نمیکنه. کره نرم شده و به دمای محیط رسیده رو بهش اضافه میکنم. کره باعث میشه که کباب بعد پخت خشک نشه و نرم و لطیف تر شه. فقط حواستون باشه که کره نباید صفر باشه و باید کاملا نرم و به دمای محیط رسیده باشه تا حین ورز دادن گوشت خوب مخلوط شه و تیکه تیکه نمونه داخل گوشتمون. بهش پودر پاپریکا رو اضافه میکنم. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه اضافه میکنم و نمک هم اضافه میکنم. اگه دوست داشتید میتونید آب لیمو هم بهش اضافه کنید. حالا ورز میدم تا کاملا یه دست شه و همه مواد خوب با هم مخلوط شن و یه حالت چسبندگی داشته باشه گوشتمون. من مقدار نمکی رو که به چرخ کرده مرغ اضافه میکنم کمی بیشتر از گوشت قرمز در نظر میگیرم تا طعم کباب مرغم خوب احساس شه توی این غذا و خوشمزه تر شه. خب الان دیگه کاملا مخلوط و یه دست شده. دیگه بیشتر از این لازم نیست که ورزش بدیم چون گوشت چرخ کرده مرغ خودش چسبندگی بالایی داره. میذارم داخل یخچال کمی استراحت کنه تا گوشت طعمدار شه و کمی منسجم تر شه. خب حالا بریم که گوشت چرخ کرده رو آماده کنیم. یه پیاز درشت رنده میکنم. این از پیاز رنده شده. حالا آب پیاز رو ازش جدا میکنم. لازم نیست که خیلی فشار بدیم، فقط در حدی که یه مقدار آب پیاز رو بگیریم کافیه، چون اگه بیش از حد آب پیاز ازش جدا کنیم کباب کمی سفت‌تر میشه. خب این از پیاز میریزمش داخل یک کاسه. بهش گوشت چرخ کرده رو اضافه میکنم. آرد رو اضافه میکنم.
نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه رو اضافه میکنم. حدوداً 1 قاشق چایخوری نمکم بهش اضافه میکنم و 1 قاشق زعفران غلیظ دم شده رو اضافه میکنم. زعفران رو بیشتر از این اضافه نمیکنم که کباب شل نشه. حالا خوب ورز میدم تا کاملا یه دست و مخلوش و یه حالت چسبندگی داشته باشه. این گوشت رو یه مقدار بیشتر از گوشت مرغ ورزش میدم تا منسجم تر شه. خب اینم از این. الان دیگه آماده است. میتونین بذارین داخل یخچال تا کمی استراحت کنه و طعم مواد به خورد گوشت بره. یا اگه وقتش هم نداشتی که اشکالی نداره، این کارو انجام ندید. خب حالا مایتابه رو چرب میکنم. بهتره برای چرب کردن مایتابه از روغن زیادی استفاده نکنین تو این مرحله و بعدا حین پخت اگه دوست داشتین بهش روغن یا کره اضافه کنین. از هر مایتابه‌ای هم که دوست داشتین میتونین استفاده کنین. گوشت مرغ به 4 قسمت مساوی تقسیم کردم و یک قسمتش رو به این شکل یه ردیف به صورت نواری به اندازه عرض ظرفم داخل مایتابه پهن میکنم. گوشت شرح کرده‌ام به 3 قسمت تقسیم کردم. کمی ورزش میدم و به شکل لوله‌ای در میارمش و یه ردیفم از این گوشت میذارم. بهتره که یه مقدار بیارینش رو گوشت مرغ تا خوب به هم بچسبن و بعد پخت از هم دیگه جدا نشن. از قسمتی که کبابو به هم چسبیدن خوب فشار بدین که کاملا به هم چسبید و یه دست شن. میتونین لبه کباب کمی با دستتون پهن‌ترش کنین تا ردیف بعدی ریم بیاد و خیلی بهتر به هم بچسبن. به همین ترتیب یه گوشت میذارم و یه مرغ. خب بعد اینکه همه گوشتا رو پهن کردم داخل مایتابه کمی فشار میدم تا هم سطح و منسجم شن و خوب به هم دیگه بچسبن. حالا یک کاسه آب میذارم کنار مایتابه و کفگیر رو به آب میزنم و کبابا رو به اندازه های دلخواهم تقسیم میکنم و از همدیگه جداشون میکنم. خب اینم از کبابای خوش رنگ و زیبای ما. حالا میذارمش رو حرارت بالا تا کبابا یکم خودشون رو بگیرن و کمی بپزن. از حرارت کمم استفاده نمی کنم که زیاد آب نندازن کبابا. یه مقدار دوباره کبابا رو از هم دیگه جداشون میکنم تا بعد پخت به هم نچسبن. و از سر و ته کبابا یه مقدار آروم فشار میدم که بیان سمت وسط ظرف که وقتی کباب داره میپزه و کمی جمع میشه و کوتاه‌تر میشه از وسط تیکه های گوشت و مرغ از هم دیگه جدا نشن. خب حالا در ظرف رو میذارم و حرارت رو یه مقدار کمتر میکنم و اجازه میدم که آب کباب کشیده شه. بعد اینکه آب کباب کشیده شد در مایتابه رو برمیدارم، بهش یه مقدار روغن یا کره اضافه میکنم و روی کبابا رو زعفران میزنم. و بعد اینکه سرخ شدن کبابا رو پشت و روشون میکنم. ببین چه خوب تیکه های مرغ و گوشت به هم چسبیدن و از هم جدا نمیشن. دوباره کمی زعفرون میذارم و اجازه میدم که طرف دیگه‌ش رو هم خوب سرخ شه و دیگه در ظرف هم نمیذارم. و اینم از کبابای خوش رنگ و متفاوت و خوشمزه ما با یه طعم بی‌نظیر. امیدوارم شما هم درست کنین و از خوردنشون لذت ببرین. دوستایی هستم، ممنون از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.